شهر دیربورن میشیگان به پایتخت مسلمان‌های آمریکا تبدیل شده. بیشتر از 55% جمعیت شهر اصالتاً اهل خاورمیانه هستند. همین باعث شده خیلی از مقامات دیربورن مثل شهردار، رئیس پلیس، اعضای شورای شهر مسلمون و عرب باشند. اونها از قوانین و سبک زندگی اسلامی حمایت میکنن و سعی کردن حتی اسم خیابون‌های شهر رو به اسم شخصیت‌های مسلمون تغییر بدن، بزرگترین مسجد آمریکا رو بسازن، هر روز صبح اذان پخش بکنن، به نوعی شهر رو تبدیل کنن به یک شهر اسلامی. ویدیویی که قراره با هم تماشا کنیم جلسه شورای شهر دیربورن رو داره نشون میده، جایی که یکی از شهروندان دیربورن دغدغه خودش در مورد این تغییرات شهر رو داره با مقامات دیربورن مطرح میکنه. به شدت بهش حمله میکنن، جلسه خیلی جنجالی میشه و میلیون ها نفر ویدیویی که قرار با هم تماشا کنیم رو دیدن و در موردش صحبت کردن. برای خیلی از آمریکایی ها نگرانی ها و سوالای زیادی پیش اومده در مورد اینکه چطور امکان داره یک شهری توی آمریکا یک همچین شرایطی داشته باشه. ویدیو رو با هم دیگه تماشا میکنیم. نظرتون رو توی بخش کامنت ها حتما بنویسید. Intersections have been named after Mr. Omar Siblani. I'm sure he's done a lot of good. میگه یه تقاطعی، دو تا تقاطع رو به اسم فردی به اسم اسامه سبلانی نامگذاری کردید که یکی از شخصیت‌های مسلمون توی همون منطقه دیربورن. Things for the community, starting the Arab American News. میگه فکر می‌کنم کارهای خیلی خوبی انجام داده برای جامعه، از جمله اینکه یک شبکه خبری رو افتتاح کرده، راه انداخته به اسم Arab American News. But one thing I'm very concerned about, which I think a lot of people in Dearborn would be concerned about, I mean, I could just read his direct quotations. میگه من یه سری نگرانی دارم که میگه نگرانی احتمالاً خیلی از توی دیربورن و میخوام چند تا نقل قول از این آقای اسامه سبلانی رو براتون بخونم. از این سوال میکنم میشه بگی دغدغه چیه؟ میگه میشه قبل از اینکه نقل قولاشو بخونی بگی دغدغه چیه؟ Yeah, my concern is he's a promoter of Hezbollah and Hamas. میگه دغدغه‌م اینه که این آدم حامی حزب الله و حماسه. Okay. And then, Mr. Barham, yeah. And Mayor, correct me if I'm wrong. Thank you, Councilman Abraham. But your point, you're free to address your point, which I just wanted to make sure you're aware. The sign that was. یکی از اعضای شورای شهر میگه آزادی که چیزی که میخوای بیان کنی، اما میخوام در جریان باشی که placed in that area is a county road and was done by the Wayne County Executive. It's not under control of the city, Dearborn, the city. میگه اون تابلویی که نصب شده توی اون تقاطع مال کانتی، مال ناحیه وین توی میشیگان و ربطی به شهر دیربورن نداره، تحت کنترل دیربورن نیست. Council. We can get you the list of their meeting, and you could go there and speak to the county commissioners, but we did not have the authority to overrule that or to suspend it there. Yes, that's. میگه من میتونم تو بگم جلسات اون شهرستان یا ناحیه که بری همونجا اعتراض کنی چون بیشتر تحت کنترل اونهاست. Fine, and I did understand that, but I know that there were people in this room who were there at the ceremony for putting those signs. میگه من متوجه این موضوع هستم، اما میدونم آدم‌هایی بودن که توی این اتاق هستن، اعضای شورای شهر، شهردار احتمالاً، که توی مراسم مربوط به اون تابلو اونجا حضور داشتن. مراسم مثلا نصب این تابلو رو برگزار کردن. Also, it's in Dearborn, so I'm just speaking as a Dearbornite. Just a couple of quotes here. He talks about how the. توی شهر دیربورن هم هست این تقاطع و این تابلو، برای همین من به عنوان کسی که اینجا زندگی میکنم میخوام در مورد صحبت کنم. میگه چند تا نقل قولش رو میخوام بخونم ببینیم چی گفته این آقای عمر سبلانی. اسامه سبلانی، ببخشید. Orders, I'm quoting, irrigates the land of Palestine. یکی از نقل قولاش اینه که خون شهدا زمین فلسطین رو آبیاری میکنه. And then further quotes, he talks about how the terrorists should strike them with knives and with their bare hands and they're victorious and he'll. توی نقل قول دیگه گفته که باید با دست خالی یا با چاقو
حمله بکنند و پیروز میشن احتمالاً فلسطینی ها. So encourages the use of rockets over there. و همینطور تشویق کرد استفاده از راکت رو توی فلسطین. And then another quote from 2022, we are the Arabs who are going to lift Palestinians all the way to victory. میگه ما عرب هایی هستیم که فلسطینی ها رو تا پیروزی همراهی میکنیم. یکی دیگه از نقل قولای این فرد اسامه سبلانی. Whether we are in Michigan and whether we are in Jenin. So the reason جالبه why گفته چه توی میشیگان باشیم چه توی جنین باشیم، هر جایی باشیم توی فلسطین یا آمریکا این مبارزه رو میخوایم ادامه بدیم بدویم. I mentioned this is that it sounds like he could be inciting violence in Michigan. میگه این نقل قول به خاطر این گفتم که به نظر میاد داره خشونت رو ترویج میده یا تبلیغ میکنه توی میشیگان. Believe me, I'm continuing the quotation. He says, believe He's me. not. I just want to be clear. He can speak for himself. Well, this is یکی از اعضای شورای شهر صحبتش رو قطع میکنه، میگه اشتباه میکنی، اون خشونت رو ترویج نکرده. I'm just gonna stop you because he's not a violent person, and you can interpret his words any way you want, but I will guarantee you he is not intending میگه من ضمانت میکنم که خیالت راحت باشه، آدمی نیست که دنبال خشونت باشه. to incite violence anywhere in the world. Thank you, Councilman And he could Abraham. defend himself if he were و حتی میگه آدمی که هیچ جای جهان نمیخواد خشونت ایجاد بکنه. here, but Sure. we're not gonna allow personal attacks in our و میبینید این عضو شورای شهر میگه که ما اجازه نمیدیم تو اینجا حملات شخصی انجام بدی در مورد فردی. okay. Well, I mean, I'm just reading his words here. That's fine, but They you're- میگه seem من دارم فقط حرفای خودشون میخونم. دوباره عضو شورای شهر میگه interpreting his words after تو داری حرفاشو تفسیر میکنی. you read them. He did not use the word violence, did he? میگه اون از کلمه خشونت استفاده نکرد. آیا استفاده کرده؟ well. May I continue the rest of the quote? Well, if you say you want to read them, you can read them. If you want to interpret and give your own opinion of what he's thinking, that's a different story. و جالب عضو شورای شهر میگه که اگه میخوای نقل قول رو بخونی مسئله نیست، ولی اگه میخوای نقل قول رو بخونی و تفسیر بکنی یه چیز دیگه است. ظاهرا تفسیر کردن ممنوعه توی شهر دیربورن. Okay. Sure. I mean, I'd love to discuss this. I just want to finish the quote because there's more. So, میگه اگه میشه من فقط نقل قولا رو بخونم، نمیخوام گفتگوی الان انجام بدم. okay, I'll continue. Whether we are in Michigan and whether we are in Jenin, believe me, everyone should fight within his means. They will fight with stones. Others will fight with guns. Others will fight with planes, drones, and rockets. Others will fight with their voices. And others will fight with their hands and say, free, free Palestine. و یکی دیگه از نقل قولاش هم گفته که هر کسی به روش خودش میجنگه، چه توی میشیگان، چه توی جنین یا فلسطین، هر جایی که هستیم باید بجنگیم با دستمون، با صدامون، با موشکمون و آخرش هم free, free Palestine. So I just find it very concerning. Did my 3 minutes include Yeah, other no, people's words that's as well? okay. There was some dialogue, but Yeah. و میگه این 3 دقیقه‌ای که من تایم دادین شامل این دیالوگا و رفت آمدان میشه یا نه؟ میتونم حرف بزنم. as the councilman indicated, and just we wanted to make sure you be careful when you're talking about incitement or riot. There's legal terminations for that. There's legal precedent for that, and that's what the councilman has indicated that you're drawing a یا میخوایم فقط بدونی که وقتی تو میگی ترویج خشونت یا شورش اینا معانی حقوقی داره. conclusion that you have the right to draw. But as I indicated, the sign was placed from the county in that location. So, did you have anything else you'd like to? باز تکرار میکنه که کاونتی اومده این تابلو رو گذاشته و میگه باز اگه نکته‌ای هم داری بگو. Speak on. Well, it seems very provocative to have those signs up there. I mean, I also appreciate how he has helped to people to میگه خیلی تحریک کننده است که یک همچین تابلویی به اسم همچین فردی اونجا قرار گرفته، ولی در این حال میگه ازش تشکرم میکنم. sympathize with, you know, the people of Palestine, people of Lebanon. As به خاطر اینکه با مردم فلسطین و لبنان همدردی you کرده. know, I've lived in Lebanon. I also lived in Israel. I've stayed for several weeks in Palestine. میگه من لبنان زندگی کردم، اسرائیل زندگی کردم، چند هفته فلسطین بودم. And I feel like, but despite that, I feel like having that sign up there, it's almost like having, you know, naming a street Hezbollah Street or Hamas Street. میگه اینکه اسم همچین آدمی رو اونجا بذاری مثل اینه که یه خیابون توی میشیگان به اسم حزب الله یا حماس داشته باشیم. I mean, Hezbollah, you know, bombed
the embassy in Beirut and برای مثال حزب الله سفارت آمریکا تو بیروت رو بمبگذاری کرد. including many Americans. So I و خیلی از آمریکایی‌ها کشته شدن. just feel it's quite inappropriate. And به نظرم میگه خیلی درست نیست همچین کاری انجام بده. as a Christian, I would like to encourage peace. I'm not just being like, you know, pro-Israel in this and, you know, fight back and that sort of thing, but I would like to encourage peace. میگه من اینجا به عنوان طرفدار اسرائیل و مبارزه و اینا نیستم، اتفاقا به عنوان مسیحی دارم تشویق میکنم که صلح‌آمیز رفتار بکنیم. And not violence. Actually, I like to quote from the words of someone who had the same enemy. It was Jewish people who killed Jesus. He was Jewish, but من میگه نقل قول عیسی رو میخوام بیارم که دشمنش با فلسطینیا یکی بود، یهودیا بودن، چون یهودیا کشتنش. میگه خودش هم به هر حال یهودی بود ولی یهودیا بودن که عیسی رو کشتن. Jewish people killed him. And he said the one who lives by the sword will die by the sword. نقل قول اینه که اون کسی که با شمشیر زندگی میکنه با شمشیر هم میمیره. What I would like to encourage on the other side is peace. He is called the Prince of Peace, and he said, "Blessed are the peacemakers." And his death at the hands of Jewish people opens the door. میگه عیسی مسیح حامی صلح بود و شاهزاده صلح لقب گرفته بود و از کسانی که صلح ساز بودن حمایت میکرد. To peace between Jewish and non-Jewish people. So that's what I would like to actively try to encourage to you, and thank you very much. Thank you. این چیزی که میخواستم به شما بگم این که سعی کنیم صلح‌آمیز رفتار بکنیم. Sir, if you'd like to step forward. I think the only comment I'm going to make is not looking for a rebuttal is خب شهردار دیربورن که خودش مسلمونه و عربه میگه من میخوام یه نکته رو اینجا اضافه کنم. The best suggestion I have for you is to not drive on Warren Avenue. یه بهترین پیشنهادی که برات دارم اینه که از اون خیابون رد نشو. خیابون وارن اونیو همون جاییه که این تابلو رو نصب کردن. میگه پیشنهادم که رد نشو از اونجا. Or to close your eyes while you're doing it. یا وقتی رد میشی چشماتو ببند. His name is up there and I spoke at a ceremony celebrating it because he's done a lot for this community. میگه اسم اسامه اونجاست به خاطر اینکه کارهای خیلی خوبی برای این جامعه انجام داده. And I think it's quite hypocritical to know that you're approaching this podium when you yourself have videos on YouTube standing in front of my mosque saying the cruelest of things about Muslims. میگه خیلی نشوندنی دورویی توئه که اینجا الان اومدی داری این حرفا رو میزنی در حالی که خودت یه ویدیو توی یوتیوب گذاشتی که بدترین چیزها رو در مورد مسلمان‌ها جلوی مسجد من گفتی. About the religion of Islam. در مورد دین اسلام گفتی بدترین چیزها. You are a bigot and you are a racist and you are an Islamophobe. And although you live here, I want you میگه تو نژاد پرستی، ضد اسلامی. to know as mayor, you are not welcome here. And the day you move out of the city, من میخوام اینو بگم که به عنوان شهردار ما اینجا پذیرای تو نیستیم و روزی که تو از شهر دیربورن بری will be the day that I launch a parade celebrating the fact that you moved out of the city. من یک راهپیمایی برگزار میکنم که جشن بگیریم خروج تو رو از شهر. Because you are not somebody who believes in coexistence. You're somebody who tries to preach it, but in fact you do everything. به خاطر اینکه تو حاضر نیستی مسالمت آمیز همزیستی بکنی با دیگران، ادعاشو داری، تبلیغش میکنی ولی این کار انجام نمیدی. But that. So I just want to put that on the record. میفهم خواستم این نکته اضافه کنم. Yes, go ahead. State your name and address. God bless you, Mayor. God bless you, sir. و این دوستمون هم که رفت میبینید دیگه میکروفون بهش ندادم ولی از راه دور یه جمله پایانی هم میگه، اونم که خدا حفظت کنه شهردار. به نوعی داره سعی میکنه بگه من باز نگاه مثبتی دارم و برای تو بهترین ها رو میخوام. جلسه خیلی عجیبی بود از چند جهت. اول به خاطر اینکه توی دیربورن میشیگان ظاهراً بخشی از آمریکاست، اما ببینید این آدم برای اینکه از حق خودش دفاع بکنه و بیاد چند دقیقه توی شورای شهر صحبت بکنه چقدر حرفشو قطع کردن، عملاً حمله شخصی علیش اتفاق افتاد، در حالی که حرفی که داشت میزد خیلی حرف وحشتناکی نبود، صرفاً داشت دغدغه شخصی خودش رو مطرح میکرد و چندین بار بهش حمله کردن، چند تا نقل قول خون که نذاشتن درست نقل قولا رو به طور کامل بیان بکنه و حتی بهش گفتن ما اینجا اجازه نمیدیم حمله شخصی بکنی، در حالی که فکر میکنم قانون اساسی آمریکا خیلی به صراحت حمایت میکنه اتفاقا از اینکه شما حتی اگه میخواین حمله شخصی بکنین به کسی، و این همون آزادی بیانیه که آمریکا رو امروز اینطوری شکل داده و به اینجا رسونده.
و نکته دومی که به نظرم خیلی مهمه اینه که شهردار دیربورن، شهری که 55% 60% جمعیتش مسلمونن، به صراحت به یک فردی که مسلمون نیست میگه تو این شهر ازت استقبال نمیشه و خوشحال میشیم که از شهر بری، صرفا به خاطر عقیده‌ای که داری مطرح میکنی. یعنی عملا نگاهش نیست که ما میتونیم کنار هم زندگی کنیم، تو میتونی از ما خوشت نیاد، از دین ما خوشت نیاد. نگاهش اینه که تو باید خوشت بیاد وگرنه نمیتونی اینجا زندگی بکنی. یه همچین نگاهی رو داره مطرح میکنه که باز با اون اصول شکل دهنده آمریکا که به نوعی همزیستی نگرش‌های مختلف و مذاهب مختلف کنار هم بوده در تضاد، کاملا در تضاد. شما هم برداشتتون رو بنویسین در مورد این ویدیو چی فکر میکنید. این چند وقت ویدیوهای خیلی زیادی در مورد دیربورن میشیگان منتشر شده. توی چند روز آینده ما یه ویدیو دیگه هم داریم. اخیراً یه تظاهرات خیلی گسترده توی دیربورن اتفاق افتاد، درگیری بین مسلمان ها و مسیحی ها توی شهر پیش اومد که به شدت مورد توجه قرار گرفت و در مورد اون درگیری و اون داستان هم خیلی مفصل صحبت میکنیم. متشکرم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.